ملت عشق. اثر الیف شافاک. ترجمه ارسلان فصیحی با صدای علی دنیوی، احمد گنجی، شیما درخشش، آرمان سلطانزاده و گروهی از گویندگان. کاری از گروه فرهنگی آوانامه با همکاری گروه انتشاراتی بغنوس. به هیچ متمم و صفتی نیاز ندارد عشق، خود به تنهایی دنیایی است عشق. یا درست در میانش هستی در آتشش، یا بیرونش هستی در حسرتش. مقدمه. سنگی را اگر به رودخانه‌ای بیاندازی چندان تأثیری ندارد. سطح آب اندکی می شکافد و کمی موج برمی دارد. صدای نامحسوس تاپ می آید. اما همین صدا هم در هیاهوی آب و موجهایش گم می شود. همین و بس. اما اگر همان سنگ را به برکه‌ای بیاندازی، تأثیرش بسیار ماندگارتر و عمیق‌تر است. همان سنگ کوچک آبهای راکد را به تلاطم در می آورد. در جایی که سنگ به سطح آب خورده، ابتدا حلقه‌ای پدیدار می شود. حلقه جوانه می دهد. جوانه شکوفه می دهد. باز می شود و باز می شود. لایه به لایه. سنگی کوچک در چشم به هم زدنی چه ها که نمی کند. در تمام سطح آب پخش می شود و در لحظه‌ای می بینی که همه جا را فرا گرفته. دایره ها را می زایند تا زمانی که آخرین دایره به ساحل بخورد و محو شود. رودخانه به بی‌نظمی و جوش و خروش آب عادت دارد. دنبال بهانه‌ای برای خروشیدن می گردد. سریع زندگی می کند. زود به خروش می آید. سنگی را که انداخته‌ای به درونش می کشد. از آن خودش می کند. هضمش می کند. و بعد هم به آسانی فراموشش می کند. هرچه باشد بی‌نظمی جزء طبیعتش است. حالا یک سنگ بیشتر یا یکی کمتر. اما برکه برای موج برداشتنی چنین ناگهانی آماده نیست. یک سنگ کافی است برای زیر و رو کردنش، از عمق تکان دادنش. برکه پس از برخورد با سنگ دیگر مثل سابق نمیماند. نمیتواند بماند. زندگی الا روبینشتاین هم از وقتی خودش را شناخته بود مثل برکه‌ای راکد بود. داشت به 40 سالگی پا می‌گذاشت. سالها بود عادتها، نیازها و سلیقه‌هایش تغییر نکرده بود. روزها روی خطی مستقیم پیش می‌رفتند. یک نواخت و منظم و عادی. به خصوص
در 20 سال اخیر همه زندگیش را جز به جز با توجه به زندگی زناشوییش تنظیم کرده بود. همه آرزوهایش، همه دوستان جدیدش، حتی کوچکترین تصمیمهایش هم به این وابسته بود. یگانه قطب نمایی که سمت و سوی زندگیش را تعیین می کرد، خانه و خانواده‌اش بود. شوهرش دیوید دندانپزشک مشهوری بود، مردی فوق‌العاده موفق در کارش، با درآمد بالا. پیوندشان چندان عمیق نبود. الا متوجه این مسئله بود، اما اعتقاد داشت در زندگی مشترک، به خصوص در زندگی‌های مشترکی که مثل زندگی آنها اینقدر طولانی شده، اولویت‌ها چیزهای دیگری هستند. در زندگی مشترک چیزهایی مهمتر از عشق و علاقه هم هست، مثل مدارا با یکدیگر، مهربانی، تفاهم، احترام و صد البته از همه مهمتر چیزی که لازمه همه زندگی‌های زناشویی است، یعنی بخشندگی. اگر ازتان برمی آید که باید بر بیاید، وقتی شوهرتان اشتباهی کرد که ممکن است بکند، باید هر جور شده ببخشیدش. عشق و علاقه اگر هم نباشد، چه اهمیتی دارد؟ عشق خیلی وقت بود در فهرست اولویت‌های الا جای آن پایین ها مانده بود. عشق فقط مال فیلم ها بود یا مال رمان های تخیلی. فقط آنجاها بود که دختر و پسر داستان می توانستند با عشق افسانه‌ای برگرفته از قصه ها همدیگر را تا حد مرگ دوست داشته باشند. اما زندگی واقعی نه فیلم بود نه رمان. در فهرست اولویت‌های الا بچه‌هایش بالای بالا قرار داشتند. دختر خوشگلشان ژانت در دانشگاه درس می‌خواند. دو قلوهایشان که یکیشان دختر بود، اورلی، و دیگری پسر، ایوی، درست در مرحله بلوغ بودند. یک سگ 12 ساله رتریور هم داشتند به نام سایه. وقتی به این خانه آمد هنوز توله‌ای کوچک بود. از همان روز رفیق و همراه همیشگی الا در پیاده روی‌هایش شد. هرچند سایه که دیگر پیر شده، چاق شده، چشمهایش کمسو و گوشش سنگین شده بود داشت به آخر خط نزدیک میشد، اما دل الا مگر میگذاشت در این فکر باشد که روزی سگش میمیرد. آخر الا از آن آدمهایی بود که هیچ وقت نمیتوانند پایان چیزی را قبول کنند. فرقی نمی کند آن چیز یک دوره باشد، عادتی قدیمی باشد یا رابطه‌ای که خیلی وقت پیش تمام شده. الا نمی توانست مرگ آن چیز یا پدیده را بپذیرد. هیچ جوری نمی توانست با تمام شدنها رو در رو شود، حتی اگر آن پایان که وانمود می کرد نمی بیندش می آمد و جلوی دماغش سبز می شد. خانواده روبینشتاین در آمریکا، در نورتهمپتون، در خانه‌ای بزرگ و کرم رنگ به سبک ساختمان‌های دوره ویکتوریا زندگی می‌کرد. ساختمان با آنکه به تعمیر احتیاج داشت و بایست دستی به سر و رویش می‌کشیدند، هنوز هم با عظمت بود. 5 اتاق خواب داشت، گاراژی با ظرفیت 3 ماشین، کفپوش پارکت چوب گردو و درهایی به سبک فرانسوی. به علاوه توی باغچه‌اش هم یک جکوزی فوق‌العاده بود. کل اعضای خانواده از فرق سر تا نوک پا بیمه بودند. بیمه عمر، بیمه اتومبیل، بیمه سرقت، بیمه آتش سوزی، بیمه درمانی. علاوه بر اینها حسابهای بازنشستگی داشتند. اندوخته‌ای برای تحصیل بچه‌ها در دانشگاه و حسابهای مشترک بانکی. علاوه بر خانه‌ای که در آن می‌نشستند، 2 آپارتمان لوکس هم داشتند. یکی در بوستون و دیگری در رودایلند. الا و دیوید برای به دست آوردن اینها خیلی زحمت کشیده بودند. عرق جبین ریخته بودند. تصور خانه‌ای بزرگ که در هر طبقهش بچه‌ها شادمانه بدوند و بازی کنند و از فر اجاق گازش عطر شیرینی زنجفیلی و دارچینی پخش بشود، ممکن است به نظر بعضی‌ها نوعی کلیشه بیاید، اما در نظر آنها ایدئال ترین زندگی بود.
زندگی زناشوییشان را بر پایه این هدف مشترک بنا کرده بودند و با گذشت زمان اگر نه به همه به بیشتر خیالاتشان جامه عمل پوشانده بودند. شوهر الا پارسال در روز ولنتاین به او یک گردنبند الماس به شکل قلب هدیه داده بود. کنارش هم کارتی گذاشته بود با عکس بادکنک و خرس کوچولو. و روی آن کارت نوشته بود: الای عزیز، زن آرام و خاموش و با گذشت و صبورم. چون مرا همانطور که هستم پذیرفتی و همسرم شدی، مدیونت هستم. شوهرت که تا ابد دوستت خواهد داشت. دیوید. الا به هیچ کس، به خصوص به شوهرش، نتوانسته بود حرف دلش را بزند و بگوید موقع خواندن این سطرها حالی بهش دست داده بوده، انگار دارد اعلامیه ترحیم خودش را میخواند. با خودش گفته بود لابد وقتی مردم همین حرفها را پشت سر جنازه هم میزنند و اگر صاف و صادق باشند باید این حرفها را هم اضافه کنند که تمام زندگی الای بیچاره خلاصه شده بود در راحتی شوهر و بچه هایش. نه علمش را داشت و نه تجربهش را تا به تنهایی سرنوشتش را تغییر دهد. هیچگاه نمیتوانست خطر کند. همیشه محتاط بود. حتی برای عوض کردن مارک قهوه‌ای که میخورد بایست مدتهای طولانی فکر میکرد. از بس خجالتی و سر به زیر و ترسو بود، شاید بشود گفت آخر بی‌عرضگی بود. درست به همین دلایل آشکار بود که هیچ کس، حتی خودش هم نفهمید که چطور شد الا روبینشتاین بعد از 20 سال آزگار زندگی زناشویی یک روز صبح از دادگاه تقاضای طلاق کرد و خودش را از شر تأهل آزاد کرد و تک و تنها به سفری رفت با پایانی نامعلوم. اما حتما دلیلی داشت. عشق. الا به شکلی غیر منتظره عاشق شد. عاشق مردی که اصلاً فکرش را هم نمی کرد و به هیچ وجه انتظارش را نداشت. آن دو نه در یک شهر زندگی می کردند و نه حتی در یک قاره. حتی اگر هزاران کیلومتر فاصله میانشان را در نظر نگیریم، شخصیت‌هایشان هم خیلی با هم فرق می کرد. انگار یکی شب بود، دیگری روز. طرز زندگیشان هم زمین تا آسمان فرق داشت. بینشان پرتگاهی عمیق بود. اینکه دو نفر که در وضعیت عادی به سختی می توانستند یکدیگر را تحمل کنند، اینطور در آتش عشق بسوزند، پدیده غیر منتظره بود. اما پیش آمد و چنان سریع پیش آمد که الا حتی نفهمید چه بر سرش می آید تا بتواند از خودش محافظت کند. البته اگر آدم بتواند از خودش در برابر عشق محافظت کند. عشق یک بار از غیب مثل تکه سنگی در برکه راکد زندگی الا افتاد و او را لرزاند، تکان داد و زندگیش را زیر و زبر کرد.
الا بوستون 17 مه 2008. یکی از روزهای خوش و ملایم بهاری بود که این داستان عجیب شروع شد. سالها بعد که الا برمیگشت و به گذشته مینگریست، لحظه شروع را آنقدر در ذهنش تکرار میکرد که همه چیز به نظرش نه مثل خاطره‌ای دور، بلکه مثل صحنه تئاتری میرسید که در گوشه‌ای از کائنات هنوز هم ادامه دارد. زمان بعد از ظهر یکی از شنبه‌های ماه مه. مکان آشپزخانه خانه‌شان. همه اعضای خانواده دور هم نشسته بودند و غذا می‌خوردند. شوهرش داشت بشقابش را با غذای مورد علاقه‌اش، ران سرخ شده مرغ، پر می‌کرد. از دو قلوها ایوی قاشق و چنگالش را موازی هم در دست گرفته بود و صداهایی از خودش در می‌آورد که انگار دارد طبلی خیالی می‌نوازد. خواهرش اورلی هم برای آنکه با رژیم جدیدش روزانه حداکثر 650 کالری سازگار شود، مشغول محاسبه لقمه‌هایی بود که می‌توانست بخورد. دختر بزرگش ژانت تکه نان در دست گرفته بود و با حالتی متفکرانه پنیر خامه‌ای رویش می‌مالید. علاوه بر اعضای خانواده، عمه استر هم پشت میز نشسته بود. سری به آنها زده بود تا کیک کاکائویی موزاییکی را که خودش پخته بود برایشان بیاورد و زود برود. اما نتوانسته بود در مقابل اصرارشان مقاومت کند و برای نهار مانده بود. الا با آنکه پس از نهار کلی کار داشت، دلش نمی آمد از پشت میز بلند شود. این اواخر کمتر پیش می آمد همه اعضای خانواده اینطور دور هم جمع باشند. فرصت خوبی بود و او امید داشت همه جو را گرم بکنند. دیوید یک دفعه گفت: عمه استر، الا مژده رو بهت داد یا نه؟ زنم کار فوق‌العاده‌ای پیدا کرده، خبر داری؟ اونم پس از این همه سال. الا در دانشگاه زبان و ادبیات انگلیسی خوانده بود. با آنکه ادبیات را دوست داشت، بعد از فارغ التحصیلی به طور منظم هیچ جا مشغول کار نشده بود. فقط برای چند مجله زنان کارهای جزئی ویراستاری انجام داده بود، عضو بعضی کلوب‌های کتابخوانی شده بود و هر از گاهی هم برای روزنامه‌های محلی نقد کتاب نوشته بود. همین و بس. با آنکه زمانی دلش می‌خواست منتقد سرشناس کتاب بشود، اما روی این خواسته‌اش گرد زمان نشسته بود. این واقعیت را پذیرفته بود که سیلاب زندگی او را به سمت و سویی کاملا متفاوت کشانده است. آخر سر نه منتقد مشهور ادبی، بلکه زن خانه‌دار وسواسی شده بود با کلی کار خانه و مسئولیت‌های خانوادگی که علاوه بر همه اینها با 3 بچه هم باید سر و کله می‌زد. البته خیلی هم ناراضی نبود. مادر بودن، همسر بودن، رسیدگی به سایه، سر و سامان دادن به امور خانه، آشپزخانه، باغچه، خرید، شستن رختها، اتوکشی، یعنی در زندگی به اندازه کافی سرگرمی داشت. مگر همینها بس نبود که حالا بیاید برای قاپیدن نان از دهان شیر خودش را به درد سر بیاندازد. با آنکه همکلاسی‌هایش در دانشگاه اسمیت که پر از فمینیست بود از انتخاب الا خیلی خوششان نیامده بود، او اهمیتی نمیداد. سالهای سال از اینکه مادر، همسر و خانم خانه‌داری پایبند خانه و خانواده باشد، کوچکترین ناراحتی حس نکرده بود. البته خوب بودن وضع مالیشان باعث شده بود احساس نیاز به کار پیدا نکند. الا از این بابت سپاسگزار زندگی بود. هرچه باشد علاقه‌اش به ادبیات را از توی خانه‌اش هم می‌توانست پیگیری کند. تازه عشقش به مطالعه هم کم نشده بود. هنوز هم کرم کتاب بود. یا اینکه دلش می‌خواست فکر کند اینطور است. اما روزی رسید بچه‌ها عاقل و بالغ شدند و خیلی واضح نشان دادند که دیگر دوست ندارند مادرشان در هر کاری دستشان را بگیرد. الا هم که دید اوقات فراغت زیادی دارد، بالاخره تصمیم گرفت کاری برای خودش دست و پا کند. با آنکه شوهرش او را تشویق کرد و مدام در این باره صحبت می‌کردند و منتظر فرصت بودند، ولی قرار نبود الا به این راحتی‌ها کار پیدا کند. کارفرماهایی که برای کار به آنها مراجعه کرده بود یا دنبال آدمی جوانتر می‌گشتند یا آدمی با تجربه تر. الا که مدام به در بسته می‌خورد، غرورش جریحه دار شد و عطای کار را به لقایش بخشید. با این حال در ماه مه سال 2008
تمام موانعی که این همه سال در برابر کار پیدا کردنش ردیف شده بود، به شکلی غیر منتظره از میان رفت. چند هفته پیش از آنکه به 40 سالگی پا بگذارد، پیشنهاد جالب توجهی از یکی از ناشران بوستون دریافت کرد. در اصل کسی هم که کار را برایش پیدا کرده بود شوهرش بود. یکی از مشتریهایش واسطه شده بود، شاید هم یکی از مترسهایش. الا فوراً شروع کرد به توضیح دادن. نه بابا، همچه کاری هم نیست. توی یه مؤسسه انتشاراتی دستیار ویراستار ادبی هستم. سر و تهش همینه، یعنی نوکر ما چاکری داشت. اما به نظر نمی رسید دیوید اجازه بدهد زنش کار جدید را تحقیر کند. پرید وسط. عزیزم، برای چی این حرفو میزنی؟ خب اینم بگو که چه مؤسسه انتشاراتی معتبریه. دیوید با آرنجش به الا زد. اما دید صدا از زنش در نمی آید. برای همین در حالی که با ذوق و شوق سرتکان میداد حرفای خودش را تایید کرد. انتشاراتی خیلی مشهور و معتبری هم استر، از بهترین ناشران کشور. خوب بقیه دستیارا رو ببینی، همشون جوونن، همشون فارغ التحصیل دانشگاه‌های اسم و رسم دار. بینشون حتی یه نفرم نیست که مثل الا این همه سال خونه داری کرده باشه و بعد دوباره مشغول کار شده باشه. ببین چه زنیه؟ مگه نه؟ الا تکان مختصری به خودش داد و شانه‌هایش را صاف کرد. تبسمی ساختگی بر لبانش نشست. کنجکاو شده بود بداند چرا شوهرش این همه دست و پا میزند. آیا میخواست همه سالهایی را تلافی بکند که نگذاشته بود او کار کند؟ یا اینکه چون به او خیانت کرده بود احساس پشیمانی میکرد و میخواست به این ترتیب رابطهشان را دوباره گرم کند؟ کدام یکی بود؟ راستش توضیح دیگری به ذهنش نمیرسید. اینطور با اشتیاق و ذوق و شوق حرف زدن دیوید توضیح دیگری نداشت. دیوید تعریفهایش را ادامه داد. آدم چشم و دلسیر به این میگن. هممون به وجود الای عزیزم افتخار میکنیم. اما استر با صدایی تأثیرگذار وارد صحبت شد. همینطوره. الای عزیز لنگه نداره. همیشه همینطور بوده. انگار الا از پشت میز بلند شده و به سفر آخرت رفته بود و او داشت با غم و اندوه یادش را گرامی می داشت. همه آنهایی که پشت میز نشسته بودند بدون استثنا مهربانانه به الا نگاه کردند. طوری شده بود که ایوی هم گوشه و کنایه زدن را کناری گذاشته بود و اورلی هم توانسته بود یک بار هم که شده به چیزی غیر از ظاهر خودش توجه کند. الا کوشید از این لحظه سرشار از محبت لذت ببرد، اما نتوانست. نوعی دلزدگی بی‌طاقتی از درونش می جوشید. علتش را نمیدانست. کاش یکی پیدا میشد و این موضوع نشست صحبت را عوض می کرد. دوست نداشت در مرکز توجه باشد. درست همان لحظه دختر بزرگش ژانت انگار که دعای بی صدایش را شنیده باشد یک دفعه قاطی صحبت شد. منم خبری براتون دارم. مژدگانی میخوام. همه سرها به طرف ژانت چرخید. کنجکاوانه سراپاگوش منتظر ادامه حرفش شدند. ژانت یک دفعه گفت: اسکات و من تصمیم گرفتیم ازدواج کنیم. خب حالا میدونم چی میخواین بگین. هنوز دانشگاهتون تموم نشده. حالا صبر کنین، چه عجله‌ای دارین؟ هنوز جوونید و غیره و غیره. اما تو رو به خدا درک بکنید. هر دوی ما برای برداشتن این قدم بزرگ آماده ایم. سکوتی غریب بر میز آشپزخانه حاکم شد. گرما و احساس نزدیکی که تا 1 دقیقه پیش همه‌شان را در بر گرفته بود، دود شد و به هوا رفت. اورلی و ایوی با نگاه‌هایی گنگ به یکدیگر خیره شدند. اما استر با 1 لیوان آب سیب در دستش مثل مجسمه‌ای خنده‌دار و چاق ساخته دست مجسمه سازی دیوانه ماتش برد و همان جور خشکش زد. دیوید طوری که انگار اشتهایش کور شده باشد کارد و چنگال را کناری گذاشت. چشمایش را تنگ کرد و به ژانت نگاه کرد. در چشمای قهوه‌ای روشنش اضطراب و نگرانی موج می‌زد. یک دفعه چنان عبوس شده و ترش کرده بود انگار 1 شیشه سرکه سر کشیده. ژانت که متوجه وخامت اوضاع شده بود شروع کرد به ناله و زاری. بفرمایین. منو بگو که خیال میکردم خانوادم از شادی بال در میارن و پرواز میکنن، اما کو؟
حال و روزتون رو ببینین. هر کی ببینه فکر میکنه چه خبر مصیبت باری دادم. دیوید طوری که انگار خود ژانت نمیداند چه گفته و باید کسی برایش تکرار کند گفت: دخترم، کمی قبل گفتی میخوای ازدواج کنی. بابا جون، خودم متوجهم. کمی ناگهانی شد، اما اسکات دیشب سر شام پیشنهاد کرد. منم بله رو دادم. خیلی خوب، اما برای چی؟ الا بود که این را پرسید. همین که جمله از دهانش خارج شد، از نگاه‌های دخترش فهمید که از چنین سوالی تعجب کرده. اگر می‌پرسید خیلی خوب اما چه وقت؟ یا اگر می‌گفت خیلی خوب اما چطور؟ هیچ مسئله‌ای پیش نمی‌آمد. هر دو سوال ژانت را خوشحال و راضی می‌کرد و اینطور تعبیر می‌شد که پس می‌توانیم مقدمات عروسی را بچینیم. در حالی که خیلی خوب اما برای چی؟ سوالی غیرمنتظره بود و ژانت آمادگی جواب دادنش را نداشت. منظورت چیه که میگی خیلی خوب اما برای چی؟ لابد برای اینکه عاشق اسکات شدم. مگه دلیل دیگه‌ای هم میتونه داشته باشه مادر؟ الا در حالی که کلمه ها را یکی یکی انتخاب میکرد کوشید حرفایش را واضح تر بزند. نه عزیزم، منظورم این بود که عجلتون برای چی بود؟ نکنه حامله‌ای؟ اما استر سر جایش تکانی خورد، خودش را جمع و جور کرد، پشت سر هم سرفه کرد. آب سیب را کناری گذاشت و از جیبش یک قوطی قرص اسید معده درآورد. شروع کرد به جویدن. ایوی اما زد زیر خنده. خب، پس بگو توی این سن و سال دایی میشم، مگه نه؟ الا دست ژانت را گرفت. به طرف خودش کشید و آهسته فشارش داد. لابد میدونی که واقعیت قضیه رو خیلی راحت میتونی به ما بگی. هرچی باشه خونوادت هستیم و در هر حالتی پشتتو خالی نمی کنیم. ژانت با حرکتی خشن دستش را کشید و فریاد زد. مادر لطفاً تمومش کن. حامله نیستم. اصلا چه ربطی داره؟ این حرفا چیه که میزنی؟ الا در حالی که سعی میکرد آرام و متین باشد زیر لب زمزمه کرد. فقط میخوام کمک کنم. با تحقیر کردنم میخوای کمکم کنی مادر؟ معلوم میشه که به نظر تو ازدواج کردنم با مردی که دوستش دارم فقط یه علت ممکنه داشته باشه. غذا قورتی حامله شدنم. یعنی فکر میکنی اینقدر سادم؟ حتی از مخیلت هم نمیگذره که چون عاشق اسکات شدم میخوام با اون ازدواج کنم. درست 8 ماهه که با اون بیرون میرم. الا گفت بچه نشو. فکر میکنی توی 8 ماه میشه فهمید مردا چی توی کلشون میگذره؟ 20 ساله با پدرت زن و شوهریم. حتی ما هم نمیتونیم ادعا کنیم همه چیزو درباره هم دیگه میدونیم. 8 ماه با هم بودن مگه خیلی زیاده؟ جلو بچه بذاری قهر میکنه. ایوی لبخند موزیانه ای زد و پرید وسط حرف. خب مگه نمیگین خدا دنیا رو در 6 روز خلق کرد؟ اون وقت ببین توی 8 ماه چه کارها که نمیشه کرد. همه که چپ چپ نگاهش کردند، ایوی دهانش را بست و توی صندلیاش فرو رفت. در این میان دیوید که ابروهایش را به هم گره زده و مشغول فکر کردن بود، حس کرد اوضاع دارد خرابتر می شود. برای همین فوراً دخالت کرد. جانم، ببین مادرت اینو میخواد بگه. با یکی بیرون رفتن یه چیزه، ازدواج کردن با اون چیز دیگه. ژانت پرسید اما بابا جان، یعنی تا دم مرگ باید همینطوری باشیم؟ الا آهی کشید و دوباره خودش را وسط رینگ پرت کرد. والا بدون اینکه حرفو بپیچونم یک دفعه میگم. من و پدرت منتظر بودیم آدم مناسب تری پیدا کنی. رابطه شما رو نمیشه رابطه جدی حساب کرد. راستش هنوز برای اینکه رابطه جدی برقرار کنی خیلی بچه هستی. ژانت با صدایی گرفته پرسید میدونی چی فکر میکنم مادر؟ کمون میکنی همه چیزایی که تو زمانی از اونا میترسیدی الان سر من میاد. اما اینطور نیست که چون تو جوونی ازدواج کردی و به سن الان من که بودی بچه دار شدی منم قراره همون اشتباه ها رو تکرار بکنم. صورت الا چنان سرخ شد که انگار سیلی آبداری خورده بود. در گوشه ای از ذهنش خاطراتی که میخواست فراموششان کند جان گرفتند. حالتهایش موقعی که ژانت را حامله بود. بیچارگیش، گریه‌های گاه و بیگاهش، بحرانهایش. در اولین حاملگیش خیلی سختی کشیده بود.
سلامتیش به خطر افتاده بود، دچار افسردگی شده بود. تازه مجبور شده بود زایمان زودرس بکند. دختر بزرگش که 7 ماهه به دنیا آمده بود، هم در دوران نوزادی، هم در دوران کودکی، انگار همه زور و قوه او را مکیده بود. درست به همین دلیل بود که برای دوباره بچه دار شدن 10 سال صبر کرده بود الا. در این میان دیوید لابو تصمیم گرفته بود استراتژی متفاوتی امتحان کند که با آرامش وارد بحث شد. دخترم، وقتی دوستیت رو با اسکات شروع کردی ما هم به عنوان پدر و مادر خوشحال بودیم. خب پسر خوب و درستیه، خیلی آقاست. توی این دوره و زمانه همچون کسی رو راحت نمیشه پیدا کرد. اما عجله‌ای ندارین که. حالا بذارید فارغ التحصیل شید. بعدش معلوم نیست چه فکری میکنین. یه دفعه میبینین که اون موقع وضعیت فرق کرده. ژانت سرش را به نشانه ممکن است تکان داد، اما پیدا بود حرفهای پدرش خیلی هم به نظرش معقول نیامده. بعد یک دفعه سؤال غیر منتظره‌ای پراند. نکنه همه اعتراضاتون به این دلیله که اسکات یهودی نیست؟ دیوید طوری که انگار نمیتوانست باور کند دخترش همچون نسبتی به او داده باشد، چشم از او برگرداند. هرچه باشد همیشه به خودش افتخار کرده بود که پدری روشنفکر با فرهنگ امروزی لیبرال و دموکرات است. راستش صرفاً به همین دلیل در خانهشان حتی از حرف زدن درباره مسائل نژادی، دینی، جنسیتی و طبقاتی دوری می‌کرد. اما ژانت دست بردار نبود. پدرش را از گردونه خارج کرده و دوباره نگاه‌های پرسشگرش را به مادرش دوخته بود. مادر، توی چشمام نگاه کن و جواب بده. اگه اسم پسری که دوستش دارم اسکات نبود و آرون فلانگشتاین بود، بازم اینطوری به ازدواجم با اون اعتراض می‌کردی؟ صدای ژانت پیچ و تیغ دار بود انگار. دل الا گرفت. یعنی دخترش اینقدر از دست او عصبانی بود و دق دلی داشت. یعنی اینقدر نیش و کنایه میزد و مشکوک بود. عزیزم، ببین چه خوشت بیاد چه نیاد، حالا که مادرت هستم باید واقعیت هایی رو به تو بگم. جوان بودن، عاشق شدن، پیشنهاد ازدواج گرفتن، اینا چیزای خیلی قشنگی هن، مگه خودم نمیدونم. منم زمان خودش اینطور چیزا رو از سر گذروندم، اما حرف ازدواج که پیش میاد باید کلتو به کار بندازی. ازدواج کردن با کسی که خیلی با تو فرق داره رسما یعنی قمار کردن. ماها که پدر و مادرت هستیم طبیعیه که از تو بخوایم بهترین انتخاب رو انجام بدی. خیلی خوب، اما اگه انتخابی که به نظر شما بهترینه در نظر من بدترین باشه، اون وقت چی؟ الا منتظر همچو سوالی نبود. با نگرانی آهی کشید و شروع کرد به مالیدن پیشانیش. اگر درد میگرن به سراغش آمده بود، سرش اینقدر درد نمی کرد. من عاشق این پسر هستم، مادر میفهمی؟ جای اون پشت و پسله های ذهنت همچین کلمه ای مونده؟ عشق، همون که میگم وقتی دوچارش بشی قلب تاپ تاپ میزنه، اون وقت آدم نمیتونه بدون عشقش زندگی کنه. الا ناخودآگاه قهقه زد. با آنکه نمیخواست دخترش را مسخره کند، اما خنده‌اش آنطور به نظر آمده بود. تمسخر آمیز. اعصابش به هم ریخته بود. خودش هم نمیفهمید چرا اینطور شده. چون پیش از این 10 بار، شاید هم 100 بار با دختر بزرگش دعوا کرده بود. اما هیچ وقت اینطور معذب نشده بود. اما امروز انگار نه با دخترش، بلکه با دشمنی بسیار موذی و آبزیر کاه دعوا میکرد. ژانت انگار دلخور شده بود. مادر، چرا میخندی؟ تو هیچ وقت عاشق نشدی؟ بس دیگه، حوصله‌مو سر بردی. بیدار شو عزیز من. خواهش میکنم چشماتو باز کن و بیدار شو. آدم که نباید اینقدر صاف و ساده باشه، اینقدر. لحظه ای انگار برای پیدا کردن کلمه‌ای که دنبالش میگشت اطرافش را نگاه کرد. آخر سر اضافه کرد: اینقدر رمانتیک. ژانت با ناراحتی پرسید: خب مگه رمانتیک بودن چه عیبی داره؟ راستی رمانتیک بودن چه عیبی دارد؟ الا به فکر فرو رفت. قبلا اینطور نبود.
قبلا برای اینکه بتواند از شوهر خودش انتقاد کند که چرا به اندازه کافی رمانتیک نیست، هوای این کلمه را داشت. خب از کی تا حالا از آدمهای رمانتیک خوشش نمی آمد؟ جواب این سوال را پیدا نکرد. باز هم با همان روش سفت و سخت و دستوری به حرفایش ادامه داد. عزیزم، در چه دور و زمانه‌ای زندگی می کنیم؟ اینو توی کلت فرو کن که زنا با مردی که دوستش دارن ازدواج نمی کنن. زن وقتی دید کارت به استخون رسیده و لازمه برای آیندهش یکی رو انتخاب بکنه، اون وقت میگرده و مردی رو پیدا میکنه که حدس میزنه پدر خوب و شوهر خوبی از آب در میاد و میشه بهش تکیه کرد. فهمیدی؟ وگرنه عشق حس خوشایندیه که امروز هست و فردا نیست. الا جمله‌اش را تازه تمام کرده بود که نگاهش با نگاه شوهرش تلاقی کرد. دیوید دستایش را روی سینه قفل کرده بود و بی آنکه تکانی بخورد یا حتی نفس بکشد، با چشمانی ثابت داشت نگاهش می‌کرد. پیش از این اصلاً ندیده بود که اینطوری نگاه کند. درون الا انگار چیزی سوخت. ناگهان ژانت گفت: من میدونم درد تو چیه مادر. تو به خوشبختی من حسودیت میشه. نمیتونی ببینی که جوون هستم. میخوای منم عین تو بشم، خانم خونه‌دار بدبخت و منفعلی که از بی‌حوصلگی دچار بحران شده. الا انگار که سنگ بزرگی وسط معده‌اش گذاشته باشند همانطور ماند. پس دخترش او را اینطوری میدیده؟ خانم خانه‌دار بدبخت و منفعلی که از بی‌حوصلگی دچار بحران شده. همینطور است. زنی معمولی که نیمی از راه را پیموده و زندانی زندگی زناشویی شده که رو به ویرانی است. پس تصویرش اینطوری بوده. شوهرش هم اینطوری میدیدش؟ دوستهایش چطور؟ همسایه‌هایش؟ در یک لحظه نگرانی به جانش افتاد. با خودش گفت نکند همه اطرافیانش در خفا دلشان به حال او میسوزد. و این فکر موذیانه چنان درونش را سوزاند که نفسش بند آمد و نتوانست حرفی بزند. دیوید رو به دخترش کرد و گفت: زود از مادرت معذرت‌خواهی بکن. ابروها را در هم گره کرده بود و صورتش آویزان بود، اما این ادا و اطوارش نه طبیعی بود نه باورپذیر. الا با نگاهی یخزده گفت: عیبی نداره، منتظر عذرخواهی نیستم. ژانت نگاهی ناباورانه به مادرش انداخت. بعد با سرعت با خشم دستمال سفره‌ای را که جلوش بود پرت کرد، صندلی را به عقب هل داد، از پشت میز بلند شد و از آشپزخانه دوید بیرون. هنوز 1 دقیقه نگذشته بود که اورلی و ایوی هم پشت سر هم از جایشان بلند شدند و پاورچین بیرون رفتند. یا به شکلی غیر منتظره می‌خواستند از خواهر بزرگشان حمایت کنند، یا اینکه از صحبت‌های سرد و بیروح بزرگترها خسته شده بودند. پشت سر آنها عمه استر هم پاش شد. همانطور که داشت آخرین قرص معده‌اش را چرق و چروق می‌جوید، بهانه‌ای الکی آورد و زد بیرون. اینطوری پشت میز فقط دیوید و الا ماندند. توی هوا انگار غم و غصه موج می‌زد. خلأ میان زن و شوهر آنقدر غلیظ بود که میشد با دست گرفتش. و هر دوشان خیلی خوب می‌دانستند که مسئله نه ژانت است و نه دیگر بچه‌هایشان. مسئله خودشان بودند. زندگی زناشوییشان که خیلی وقت بود آتشش رو به خاموشی بود. دیوید چنگالی را که کمی قبل روی میز گذاشته بود دوباره برداشت و انگار که چیز جالب توجهی پیدا کرده باشد شروع کرد به بازی کردن و چرخاندنش. یعنی از حرفایی که الان زدی باید به این نتیجه برسم که با مردی که دوستش داشتی ازدواج نکردی؟ نه عزیزم، البته که منظورم این نبود. دیوید که هنوز داشت با چنگال حرف میزد پرسید: پس منظورت چی بود؟ من که موقع ازدواج گمون میکردم عاشقمی. الا گفت: عاشق بودم. اما نتوانست جلوی خودش را بگیرد و اضافه نکند: اون وقت عاشق بودم. خیلی خوب، اون وقت از کی عاشق بودن رو ول کردی؟
الا با چشمانی پر از شگفتی به شوهرش نگاه کرد. مثل آدم‌هایی که توی عمرشان عکس خودشان را توی آینه ندیدند و یک دفعه آینه را جلوی صورتشان میگیری و آنها از حیرت خشکشان میزند. او هم انگار که با واقعیتی غیر منتظره رو در رو شده باشد، ماتش برد. راستی چند وقت از شوهرش را دوست ندارد. کدام آستانه، کدام نقطه عطف، کدام میلاد. انگار میخواست چیزی بگوید. کلمه پیدا نکرد. خشکش زد. در اصل زن و شوهر داشتند کاری را میکردند که در آن حرفه‌ای شده بودند. خود را به نفهمیدن زدن. روزها در نوعی بیخیالی گذشت، نوعی چشم پوشی از همه چیز. زمان در آن بستر آشنا و محتومش سوار بر روزمرگی ها سرد و بیروح کاهلانه و العصبی جریان داشت. الا یک دفعه زد زیر گریه. نتوانست جلوی خودش را بگیرد. دیوید بی‌حوصله رویش را برگرداند. با خودش میگفت زنها اشکشان دم مشکشان است. به خصوص نفرت داشت از اینکه زن خودش را در حال گریه ببیند. برای همین الا وقتی کنار شوهرش بود به این راحتی ها گریه نمی کرد. اما اتفاقهای آن روز همه به نوعی غیرعادی بودند. به هر حال درست در همان لحظه تلفن زنگ زد و هر دوشان را از شر آن لحظه های زجرآور نجات داد. دیوید گوشی تلفن را برداشت. الو؟ بله خودش همینجاست. لطفاً 1 دقیقه صبر کنید. الا گوشی را که به طرفش گرفته شده بود گرفت و خودش را جمع و جور کرد و تا آنجا که میتوانست سعی کرد خوشحال و خندان جواب تلفن را بدهد. الو بفرمایید. صدای زن جوانی از پشت گوشی آمد. سلام الا، منم میشله. از دفتر انتشاراتی زنگ میزنم. کارا چطور پیش میره؟ با خودم گفتم زنگ بزنم بپرسم کار رمانی رو که داده بودیم شروع کردی یا نه. البته ویراستارمونم پرسیده بود. خلاصه برای همین زنگ زدم. این استیو ما تو این زمینه ها خیلی دقیق و وسواسیه. گفتم خبر داشته باشی. الا گفت آهان خوب کاری کردی زنگ زدی. اما از درون آهی بی صدا کشید. اولین وظیفه‌ای که در این انتشاراتی مشهور به او که دستیار ویراستار بود محول کرده بودند، خواندن رمان نویسنده‌ای ناشناس بود. اول باید کتاب را می‌خواند و بعد گزارشی مفصل درباره‌اش می‌نوشت. الا دروغی پراند. به استیو بگو اصلاً نگران نباشه، کار رو شروع کردم. قصد نداشت در اولین کارش با دختری مثل میشل سر و کله بزند که فکر و ذکری جز کارش نداشت. نه بابا راست میگی؟ خب رمانش چطور بود؟ الا به تته پته افتاد، لحظه ای نفهمید چه بایست بگوید. آخر در مورد متنی که دستش بود هیچ چیز نمیدانست. تنها چیزی که میدانست این بود که رمانی تاریخی عرفانی است. این را هم میدانست که موضوعش درباره مولوی، شاعر مشهور و دوست صوفیش شمس تبریزی است. همینو بس. برای اینکه قضیه را به شوخی برگزار کند و موضوع را درز بگیرد گفت یعنی والا راستش کتابش خیلی عرفانیه. اما میشله کسی نبود که از شوخی سر در بیاورد. خیلی جدی گفت ببین به نظرم بهتره برای این کار برنامه ریزی بکنی. آماده کردن گزارش همچون رمان سنگینی ممکنه از اون چه فکرشو میکنی بیشتر طول بکشه. این را گفت و صدایش در تلفن محو شد. صدای میشله لحظه‌ای رفت و آمد و رفت. در این میان الا سعی کرد توی ذهنش مجسم کند زن جوان آن طرف خط در آن لحظه چه کارها دارد میکند. خب امکان داشت از یک طرف به کسانی دستورهایی بدهد و از طرف دیگر به نوشته‌ای انتقادی که در مورد یکی از نویسندگان مؤسسه در نیویورکر چاپ شده نگاهی بیاندازد. همانطور که دارد گزارش‌های فروش را بررسی می‌کند با مانیتور ور برود تا ببیند ایمیل جدیدی آمده یا نه، یا وقتی تند ساندویچ تند می‌خورد لقمه توی دهانش را با قهوه سرد نرم کند. حتما در این اثنا داشت ماهرانه 5-6 کار را یک جا انجام می‌داد. میشله 1 دقیقه بعد که دوباره صدایش شنیده شد پرسید الا اونجایی مگه نه؟ بله هنوز اینجام. آهان ببخشید اینجا انقدر کار روی سرم ریخته که دارم دیوونه میشم. مجبورم قطع بکنم. اما یادت باشه برای تحویل کار 3 هفته وقت داری. بذار ببینم
امروز 17 مه، یعنی گزارش حد اکثر باید تا 10 ژوئن به دستم برسه، همینطوره مگه نه؟ الا تا آنجا که میتوانست لحن صدایش را جدی کرد و گفت نگران نباش، سر موقع تحویل میدم. اما چیزی که احساسات واقعی الا را لو میداد کلمه هایی نبود که به کار میبرد. سکوتها و وقفه های میان حرفهایش بود. راستش حتی مطمئن نبود که دلش میخواهد رمانی را که به او دادند بخواند یا نه. اولش این وظیفه را با علاقه زیاد پذیرفته بود. اولین خواننده رمان چاپ نشده نویسنده‌ای ناشناس بودن به نظرش مثل بازی‌ای هیجان انگیز رسیده بود. در سرنوشت رمان و نویسنده‌اش نقشی هر چند کوچک بازی می‌کرد. اما الان احساسش فرق کرده بود. درست نمی‌دانست که می‌خواهد برای چنین متنی وقت بگذارد یا نه. موضوع رمان هیچ ربطی به زندگی خودش نداشت. تصوف، عرفان. زمانش را بگو، قرن 13، 700-800 سال پیش. مکانش را هم که اصلاً نگو، آنور دنیا، آسیای صغیر. او که نمیتوانست جاهایی را که داستان در آنها میگذشت حتی توی نقشه پیدا کند، چطور میتوانست فکرش را متمرکز کند و آن همه نوشته را بخواند؟ چطور میتوانست هوش و حواسش را بدهد به موضوعی که هیچ چیز درباره‌اش نمیدانست؟ در این میان میشل حس کرده بود الا دو دل است. برای همین در تنگنایش گذاشت. چی شده؟ نکنه مسئله‌ای پیش اومده؟ و چون فوراً از طرف مقابل جوابی نیامد اضافه کرد الا میتونی به من اعتماد کنی. اگه چیزی هست که نمیتونی هضمش کنی بهتره که توی این مرحله بدونم. باید اعتراف کنم این روزا حواسم زیاد سر جاش نیست. به نظرم میرسه که نمیتونم ذهنم رو روی رمانی تاریخی متمرکز کنم. سوء تفاهم نشه. زندگانی مولوی برام جالبه، اما توی این قبیل موضوعها اونقدر ناشیم که نگو و نپرس. یعنی با خودم میگم بهتر نیست رمان دیگه‌ای برای خوندن بگیرم، رمانی که بتونم راحت‌تر با اون ارتباط برقرار کنم. میشله گفت لااقل تو یکی این حرفو نزن. این چه برخورد غیر سازنده‌ایه. اما حیف که توی شغل ما تقریبا همه افراد جدید این اشتباه رو میکنن. تو فکر میکنی آدم رمانی رو که با موضوعش آشناس راحت‌تر میخونه؟ همچون قاعده‌ای وجود نداره. مگه اینطوری میشه ویراستاری کرد؟ نکنه منظورت اینه که چون الان در ماساچوست سال 2008 زندگی میکنیم فقط باید رمانایی رو برای چاپ آماده بکنیم که داستانشون در این زمان و در این حوالی میگذره؟ الا حالت دفاعی به خود گرفت. نه، البته که همچین منظوری نداشتم. و همین که حالت دفاعی گرفت متوجه شد آن روز پشت سر هم حس کرده که منظورش را خوب نفهمیدند و مدام مجبور شده از خودش دفاع کند. از بالای شانه‌اش دزدکی نگاهی به شوهرش انداخت. یعنی او هم اینطور فکر میکرد؟ اما حالت چهره دیوید مثل دری قفل و مهر و موم شده بود. چنان رازآلود که نتوانست بگشایدش. والا بیشتر وقتا مجبور میشیم کتابایی رو بخونیم که کوچکترین ربطی به زندگی خودمون ندارن. کار ما اینطوریه، بهت گفته باشم. ببین، مثلا این هفته کتاب زنی ایرانی رو برای چاپ آماده کردم که خاطرات سفرش رو نوشته بود. پس باید چه کار میکردم؟ یعنی باید میگفتم چون این زن ایرانیه کتابش رو برداره ببره پیش ویراستار ایرانی؟ الا ململ کنان انگار که موقع دزدی مچش را گرفته باشند با حالتی درمانده گفت نه، البته که نه، اینو نمیخواستم بگم. علاوه بر اینا مگه نیروی ادبیات نتیجه این نیست که میونه سرزمین‌های دور بین فرهنگ‌های متفاوت پل میزنه؟ مگه ادبیات آدم‌ها رو به هم پیوند نمیزنه؟ البته همینطوره. تو رو به خدا حرفامو فراموش کن. گزارش پیش از موعد روی میزت خواهد بود. در آن لحظه از میشل متنفر شد که مثل موجودی دست و پا چلفتی با او رفتار کرده بود. اما در اصل از خودش متنفر شد، چون خودش به این زن جوان جسارت و فرصت داده بود اینطور مثل عقل کلها با او حرف بزند. میشله گفت آها، باریکلا، همینطور با عزمی جزم ادامه بده. سوء تفاهم نشه، اما به نظرم این وسط واقعیتی وجود داره که نباید فراموش کنی. تو این لحظه توی فهرست حداقل 20 نفرن که میخوان جای تو باشن و این کارو بگیرن. بیشترشون هم نصف سن و سال تو رو دارن. این گوشه ای از ذهنت بمونه. اون وقت ببین ذوق و شوق کار کردن چطور به سراغت میاد.
الا سرانجام تلفن را که قطع کرد با شوهرش چشم در چشم شد. دیوید خیلی سرسنگین به نظر می آمد. معلوم بود منتظر است صحبت را از آنجا که قطع شده بود ادامه بدهند. اما الا دیگر دل و دماغش را نداشت که بنشیند و افسوس آینده دختر بزرگشان را بخورد. البته انگار از همان اول هم مسئله اصلی که زن و شوهر افسوسش را می‌خوردند این نبود. چند دقیقه بعد الا تک و تنها در آلاچیق توی حیاط روی صندلی ننویی‌اش نشسته بود. غروبی سرخ رنگ به سرعت داشت به آسمان نورتهمپتون نزدیک می‌شد. آسمان به نظرش چنان نزدیک می رسید که گویی اگر دستش را دراز می کرد می توانست بگیردش. بعد از این همه سر و صدا و جر و بحث لابد آنقدر حالش بد شده بود که حالا می خواست به مغزش استراحت بدهد. نه پرداخت‌های کارت اعتباریش، نه سوء تغذیه و رژیم‌های غذایی افراطی اورلی، نه درس خواندن ایوی، نه مستران کیک‌های مزخرف موزاییکیش، نه از پا افتادن سایه، نه برنامه‌های غیرمنتظره ژانت برای شوهر کردن، نه سالها خیانت شوهرش به او. تک تک مسائلی را که معمولاً ذهنش را درگیر می‌کردند از پس گردنشان گرفت، توی قوطی‌های کوچولو گذاشت و به در هر کدامشان یک قفل زد. الا در این حالت روحی متنی را که از طرف انتشارات آربیتی به او داده بودند به دست گرفت و سبک سنگینش کرد. کاغذها را با سلیقه به هم دوخته بودند و توی پوشه‌ای شفاف گذاشته بودند. عنوان کتاب در اولین صفحه با مرکب نیلی رنگ نوشته شده بود: ملت عشق. به الا گفته بودند کسی چیزی درباره نویسنده نمی‌داند. فقط این را گفته بودند که مردی اسرارآمیز و ساکن هلند است. اسمش عین ز زاهاراست. با هیچ آژانس ادبی قرارداد ندارد. دست‌نوشته رمانش را که حدود 300 صفحه می‌شود از آمستردام پست کرده. یک کارت پستال هم کنارش سنجاق کرده. روی کارت پستال عکس مزرعه‌های گل لاله بود که زیبایی گل‌های صورتی زرد و کبودش چشم را خیره می‌کرد. پشت کارت هم یادداشتی بود که با خطی ضعیف نوشته شده بود: ویراستار محترم، این سطور را از آمستردام برایتان می‌فرستم، اما داستانی که پیوست کردم در آناتولی می‌گذرد، در قونیه قرن 13. با این حال از صمیم قلب باور دارم که این داستان از زمان و از مکان و از اختلاف‌های فرهنگی رهاست. جهان شمول است. امیدوارم فرصت بیابید این رمان تاریخی عرفانی را بخوانید که دستمایه‌اش دوستی بی‌مثال جلال‌الدین مولوی، شاعر اعظم عالم اسلام، با شمس تبریزی درویش قلندری است. با این آرزو ملت عشق را به نشانی مؤسسه تان می‌فرستم. مرامتان عشق، عشقتان باقی باد. با احترام، عزیز ز زاهارا. الا حدس زد خود این کارت پستال حس کنجکاوی ویراستار انتشارات را تحریک کرده باشد. اما استیو سرش خیلی شلوغ بود. نمیتوانست وقتش را صرف مطالعه رمان نویسنده‌ای تازه کار بکند. برای همین لابد بسته‌ای را که رسیده بود به دستیارش میشله داده. میشله هریس هم که وقتش به نظر خودش ارزشمندتر از بقیه است، رمان را طوری که کسی نفهمد برای دستیار جدیدش فرستاده بود. اینطوری ملت عشق دست به دست گشته بود و آخر سر روی دست الا مانده بود. دیگر وظیفه او بود که کتاب را بخواند و درباره‌اش گزارشی مفصل بنویسد. الا از کجا میتوانست بفهمد که این رمانی سردستی نیست؟ از کجا میتوانست بفهمد که این کتاب به کلی جریان زندگیش را عوض میکند؟ از کجا خبر داشت که موقع خواندن ملت عشق زندگی خودش هم از نو سطر به سطر نوشته میشود؟ صفحه اول را باز کرد. در آنجا به بعضی اطلاعات درباره نویسنده برخورد. عین ز زاهارا آن وقتهایی که دنیا را نمیگردد، با کتابهایش، دوستانش، گربه‌هایش و لاک‌پشت‌هایش در آمستردام زندگی می‌کند. ملت عشق اولین و احتمالاً آخرین رمان اوست.
نویسنده که رغبت چندانی به رمان نویس شدن ندارد، این کتاب را صرفاً به دلیل احترام و علاقه‌ای که به مولوی و به خورشید محبوب او شمس تبریزی دارد قلمی کرده است. نگاه الا به صفحه بعدی افتاد و همان موقع جمله‌ای آشنا در صفحه پیدا کرد. زیرا به رغم آنکه بعضی‌ها خلافش را ادعا می‌کنند، عشق حس خوشایندی نیست که امروز هست و فردا نیست. دهان الا از تعجب باز ماند. اما آخر این جمله او بود. یعنی دقیقاً همان جمله‌ای بود که چند دقیقه قبل توی آشپزخانه به دخترش گفته بود. لحظه‌ای دچار شک احمقانه‌ای شد. انگار در گوشه‌ای از کائنات چشمی رازآلود می‌پاییدش. درونش لرزید. در اصل قرن 21 چندان فرقی با قرن 13 ندارد. هر دوی این قرنها را در کتاب‌های تاریخ اینطور ثبت خواهند کرد. قرن اختلاف‌های دینی که مثل و مانندش دیده نشده. مبارزه‌های فرهنگی، پیش‌داوری‌ها و سوء تفاهم‌ها، بی‌اعتمادی، بی‌ثباتی و خشونتی که همه جا پخش می‌شود و نیز نگرانی که دیگری منشأ آن است. روزگار هرج و مرج. در چنین روزگاری عشق صرفاً کلمه‌ای لطیف نیست. خود به تنهایی قطب نماست. در دنیایی که هیچ کس فرصت پرداختن به ظرایف عشق را ندارد، ملت عشق اهمیت بیشتری می‌یابد. بادی سرد به طرف الا وزید. برگ‌های خشک داخل آلاچیق به هوا بلند شد و در اطراف چرخید. خورشید در افق غرب پنهان شد. شادی و گرمای آسمان فروکش کرد. چون عشق جوهره و هدف اصلی زندگی است. چنان که مولانا به ما یادآوری کرده، روزی میرسد که عشق به چابکی گریبان همه را میگیرد، حتی گریبان آنهایی را که از او فراریند و حتی گریبان کسانی را که از کلمه رمانتیک مثل نوعی گناه استفاده میکنند. چشمای الا به صفحه میخکوب شده بود. لب پایینش کمی کج شده بود. خودش هم خم شده و همانطور مانده بود. کسی که اینجا درباره‌اش صحبت میشد خودش بود. اگر نوشته شده بود حتی گریبان خانم خانه‌داری به اسم الا روبینشتاین را که 3 بچه دارد و نزدیکی‌های بوستون زندگی می‌کند همینقدر تعجب می‌کرد، نه بیشتر. صدایی از درونش گفت پوشه را کناری بگذارد، فوراً برود داخل خانه، به میشل تلفن بکند و بگوید که این کتاب عجیب و غریب را نمی‌خواند. اما زیاد دو دل نماند. نفسی عمیق کشید و صفحه را ورق زد و به این ترتیب در یکی از شب‌های ملایم ماه مه خواندن رمان نویسنده‌ای را شروع کرد که حتی اسمش را نشنیده بود و دنیایی را تعریف می‌کرد که الا هیچ چیز درباره‌اش نمی‌دانست.